در حال تست پژو 207 اتوماتیک سقف فلزی هستیم با گیروس 6 سرعته دی ای و موتور کیو 5 پلاس. جاده پیچید ما نپیچیدی؟ نکن داره منعرف میشه. تست گوزن رو پاس نمی کنه. مشتبه یعنی تست گوزن 60 رده. تست بزغاله رو بکنم من پاس نکنه، اینقدر هم دلیگه ضعیف بود. من کف نکنیم مشتبه. نه چلا که نکنم. دمای آب موتور به محدوده خطر رسیده. نکن داره منعرف میشه. اصلا تو 60 تمومه واقعا. من احساس کردم ماشین داره چپ میکنه. اگه از سرعتمون بیشتر بود تموم بود. هندلینگ اصلا من نمیکردم این کارو. نه هندلینگ دمای هوا به 50 درجه رسیده و در شرط بحرانی هستیم. به موتور خیلی فشار آوردیم قبل از این و دور موتور معمولا بالای 5 بوده و الان دمای آب موتور به محدوده خطر رسیده، نزدیک قرمز. این موتور دوام موتور EC5 هست که ایران خودرو بهش میگه بهینه شده TU5 و خیلی هم شبیه TU5ه. این موتور 113 تا 115 اسب بخار میتونه قدرت تولید بکنه و حدود 150 نیوتن متر هم میتونه گشت آورد. 144 تا 150. یه کشش بده ببینم تو سربالایی چیکار میکنه. اتوماتیک برو. کشش تو سربالایی چطوره؟ خوبه. مثلا ببینم سربالایی پامو برمیدارم دوباره میذارم رو گاز، خوب داره میره. خوب نمیکنه نه؟ خوب داره میره نه. چشام همه جا داره برفکی میبینه. انقدر افتاب زده توش بشم. عینکم هم شکسته. الان با 110 تا داریم میریم. آقای آزاد آماده باش، میخوام بکوبم رو دور. بزن. نه نه 110 تا کمتر کنم. رو 80 تا کنم. چپ نکنیم. بزن من روی 100 تا میخوام امتحانش کنم. پیش رد کن. و چپ نکنیم مشتبه. نه. انشالله که نه. خب چطور بود؟ خوب بود. یادن انحراف رو داشت ولی توان ایستاییشون خوب بود، یعنی خوب تونست بگیره. چند تا بودی؟ زهیر ترمز؟ 100 تا بگم. 110 تا بحرانی تر بشه دیگه. آره شاید 110 تا بیشتر منحره و 120 تا هم احتمالا دیگه میچرخید دور خود. آره میچرخید دور خود. اینه ESP به همین درد میخوره دیگه. آره اگه ESP بود خیلی بهتر نگهش میداشت. دقیقا. احساس کردی ABS وقتی اومد وارد مدار شد؟ ABS هم خیلی کمک میکنه ولی همچنان نیاز به ESP داره. ببین داره آمپر میکشه، داره آمپرش یواش یواش میاد بالا. دقت کردی؟ آره آمپر داره میاد بالا. الان من احساس میکنم یه ذره هم گیربوکس داغ شده تو این آب و هوا و درست کار نمیکنه. مشتاق نظر تو چیه؟ عمل کرده به نظر من گیربوکس توی این ماشین با توجه به اینکه موتور گیربوکس هر دوشون یکی هستن با شاهین، به نظر من تو حالت AT این ماشین بهتره، یعنی بهتر برنامه‌ریزی شده. و الان مثلا ما داریم با سرعت 90 تا میریم. خب من یه روز بهم میگم نمیفهمه. الان بعضی وقتا نمیفهمه من معکوس میخوام. الان نفهمید خنگ بازیو دارن. آره ببین الان مثلا معکوس میخوام درست پام میذارم رو گفت یه دنده داد دوباره یه دونه کم کرد. میدونی این خنگ بازی شکلش اینه. یا برعکسش هم هست دیگه، جایی که معکوس نمیخواد میتونه با همون دنده ادامه بده، به شما سرعت بده، یه دفعه معکوس میکشه. خنک‌کاری گیربوکس اتوماتیک تو این خودرو توسط رادیاتور آب انجام میشه. یعنی همون رادیاتور آب هم وظیفش اینه که موتور رو خنک بکنه و هم وظیفش اینه که بیاد گیربوکس رو خنک بکنه. و گیربوکس انقدر داغ میشه که آب موتور تو 115-16 درجه هم حتی میتونه بره اون رو خنک بکنه، یعنی انقدر اوضاع بحرانی میشه. اما حالا به هر حال به طراحیش هم بستگی داره دیگه. اینجوری طراحی شده و میبینی که یه مقدار دما که بالا میره، حتی الان که حرکت کردیم اومد پایین تر یه مقدار. این رو هم داشته باش، اونجا که وایساده بودیم خیلی رفته بود بالا، الان که یه خورده هوا داره وارد موتور میشه اومد پایین تر دما. جالب بهتون بگم ما دقیقا تو همین شرایط همین خودرو با همین موتور ولی با گیربوکس دستی رو تست کردیم
آبش بحرانی نشد، ولی تو اینجا آب به مناطق بحرانی رسید. ولی تو سهبالایی خوب را میره، رومودش باشه، حالش سر خوب باشه، خوب میره. تو عملکرد فرمون تفاوت حس کردیم با اون دستیه؟ یه ذره فرمون سفتر شده، جالبه. اینا سفته میشه درست، پس اون تنظیمش روی حالت دستیش ایراد داره. خیلی ها میپرسن خب قدرت زیاده میخوایم برای چی، یا درست عوض کردن دنده رو برای این میخوایم که بعضی موقع نیاز داریم به سبقت مثل این؟ بهتر از شاهین اتوماتیک سبقت کردن. اصلا شاهین رو من شاید اینجا جرئت نمیکردم این کارو باش بکنم. آره کپ میکرد، اونم به خاطر وزن بالاش. یه جاهایی خیلی سریع و شلاقی معکوسه رو میکشه راه میفته، ولی یه وقتایی هم ندیه یه خورده فکر میکنه، ولی یه مقدار قلقیریش بیاد دستتون میشه اینم یه جورایی باش کنار اومد. ولی ببین رمود خوب که هست حالش یه خوبه خوب میده ها. آره ولی همیشه اینجوری نیست، نه دیگه رفتار یکسان از خودش نشون نمیده. رفتار مودی بودن رو ما داریم توی خودروهایی که هنوز به بلوغ نرسیدن، یعنی تو چینیای درجه دوی که تو ایران هستن ما به شدت این مشکل رو داریم، ولی این بازی زنه به تازه بهتر از اونست به نظر من. ولی باز مودیه. آره باز مودی. حالا من بزنم بعضی موقع حالش خوبه و بعضی موقع حالش خوبه. بذارش اسپورت ببینیم چی میشه. خب 2500 داره بهم کاتاف میده. خب 5500 این یکی رو کاتاف داد. ۵۵۰۰ کاتاف میده توی گیرباکس دستی رو شیشتا میداد. آره حالا الان دقیقا من میخوام برم رو سراغ حالت دستیش و خب اسپورت هم که انتخاب کنم. الان من شیشم، آره یه 2300 تا بالاتر تو حالت دستی تیپ ترونیک و حالت اسپورت رو 5800 تقریبا داره کاتاف میکنه. ببین میتونم بگم دو پله از گیربکس دستی شتابش کمتره، البته گیربکس به نظرم با موتور بد هماهنگ نشده، ولی اون برویی دنده دستی رو نداره و واقعا اون خیلی هم داره الکی به ماشین گاز میخوره و ماشین حرکت نمیکنه. فکر کنم احساس میکنه اینو. توی گیربکس دستی به خاطر اینکه ما تور کنورتر یا مبدل گشتاور رو نداریم، خب اتلاف حرارتیمون کمتره و اتلاف توانمون، ولی چون اینجا مبدل گشتاور داریم باعث میشه که 10% تا 15% توان موتور از دست بره و گشتاور به خاطر همین برویی دنده دستی رو نداریم اینجا. اون حالت سیفتی رو تا جایی که میتونسته تو گیربکس برداشته، یعنی تا جایی که میتونسته. الان مثلا شما خب معلومه تو سرعت 20 وقتی من دادم ده تیپ ترونیکو از دبی، خب نکشید طبیعیه دیگه میاد پایین گیربکس، ولی تو بیشتر مواقع واقعا شما هر کاری دوست داری میتونی بکنی با این گیربکس. این نکته جالبیه و جالبیه که معکوسه رو خیلی زودتر میکشه تا بخواد، یعنی دنده رو عکس العملش به سبک کردن دنده دیرتر تا سنگین کردن، یعنی شما معکوس که میکشی سریع عمل میکنه. ببینی من تو میزنم یه با یه کوچولو تأخیر، ولی من احساس میکنم موتور تحت فشاره. من مثلا تو گیربکس دستی احساس نمیکردم انقدر صدای موتور نعره نمیزد. آره خب ببین شما صدای تور کانورتر هم داری میشنوی تو گیربکس اتوماتیک دیگه. آره دیگه ولی رو اعصابه دیگه. آره یه صدای همش داره میگه وو. آره من احساس میکنم یه چیزی همش داره فشارده میشه و الان من صدای ناک نم شنیدم. آره مثلا ببین اینجا دیگه هر کاری میکنم از 4 نمیکشه 3، 100 تا سرعت هم از 4 نمیکشه 3، ولی باز قابل قبوله. تهویه هم هی داره قطع میکنه. آره تهویه هم وسط کار داره یه کوچولو الان فشار آوردین دوباره مثل همون دنای توربوی که تست کردیم دوباره دمای آب داره میره بالا، تهویه رو قطع میکنه. میدونی این مشکلات بیشتر خودشو تو همچین جاهایی نشون میده. شاید تو تهران اصلا با همچین شرایطی مواجه نشین، اما این مشکلی که فقط تو تهران نمیخرن، تو همه شهرها میخوان بخرن استفاده بکنن. مشتبه خیلی افتضاحه. آره هندلینگ اصلا خیلی یعنی اصلا دیگه ارزش نداره من دارم تو پیچ پایین بپیچم. آره تست گوزن رو پاس نمیکنه، یعنی تست گوزن رو 60 رده. این تست بزغاله رو بکنم من پاس نکنه اینقدر هندلینگش ضعیف بود. بچه ها اصلا با این مانوره عجب غریب ندیم. یعنی الان شما تو 60 با 60 که دیگه سرعت مجاز خود این بزرگ را الان مثلا 100 کیلومتره
با 60 شما نصف اونم بری یه حیوان بیاد جلو، آدم بیاد جلو یا سنگ بیفته جلو بخوای ما رو بدی کارت تمومه. و به نظر هندلینگ شاهین از این بهتره. شاهین تا 80 کیان تقریبا. نه این از شاهین بدتره. شاید این از شاهین بدتره. ولی تارا از همشون بهتره. تارا چون ESP داره و پلتفرم موزه بهتری داره. در مورد داغ شدن گیرباکسش هم یه چیزی رو بگم، اینکه این گیرباکس تو تا 350 نیوتن متر تحمل گشتاور داره. حالا با انجام دادن یه سری تغییرات روش، پس این گشتاوره 145 نیوتن متری خیلی نمیتونه باعث مستعلق شدن و داغ شدن گیرباکس بشه. ایراد الان ایراد سیستم خنک کن گیرباکسه به نظر من، که داره به موتور هم فشار میاره. خب الان رفتم رو حالت دیپترونیک، من این وقت دارم اسم میکنم بهتر راه میره، بهتر شد. نه بازم اطلاف داریم، بازم اطلاق توان داریم، مثل گیرباکس دستیه نشد ولی از حالت اتوماتیکش بهتر شد دیپترونیکش. جالبه که شما رو دور 6000 نگه داشته، میدونی؟ آره. دنده نمیده به شما. به دنده نمیده. قشنگ محدودیت رو یه مقداری برداشتن، هم از رو موتور هم از رو گیرباکس. آره حالا ببینم خودش دنده میده تا کاتاپش دارم میرم. ببینم کاتاپ نه، قشنگ نگه داشته. اینش خیلی خوبه. ولی سیستم تهویه رو قطع کرده. اگه دقت کنی چون دمای موتورمون رفت بالا، چون الان داره روغن توی گیرباکس بحرانی میشه، داغ میشه. و موتورم داغ کرده به خاطر همین داره باد داغ قشنگ میزنه. داغ میزنه به خاطر این موتور میدونه که اگر این کار رو نکنه باید خدا نگهدار بگه. سکته داره منو اذیت میکنه. صحبت هم کردم، آره گفتن دیگه اصلا به خاطر متوجه میشین دقیقا چی میگم دیگه. آره یه وقتی که گاز میدی بعد یه ویل میکنی یه آره، در میاد پایین. آره دور موتور رو نگه میداره یا یه کوچولو برمیگرده عقب. بلده تو شاهین خیلی بدتر بود این قضیه. آره چرا این اتفاق میفته؟ چه توضیحی دادن؟ ببین گفتم برای اینکه گیرباکس بتونه برای دنده بعدی دور موتور رو هماهنگ بکنه نیاز داره که یه خورده دور موتور بزنه. مثلا اون حالتی که مثلا شما دارین نیم کلاج می‌کنی، مثلا نیم کلاج که دنده رو می‌خوای عوض کنی هنوز دورت ثابته، بعد دیگه دنده رو که عوض می‌کنی یه کوچولو افت دور داری و دوباره. آره ولی این سکته خیلی محسوس. آره دیگه آره آره. البته که فقط تو حالت تیترونیکش این حالت هستا، حالت مانوالش اینو من ندیدم. تو حالت اتوماتیکش، تو حالت اتوماتیکش تو اینو ندیدی، ولی تو حالت اتوماتیکش خیلی کنتر میره. کنتر یعنی پیوسته تر و کنتر میره. الان رو دنده 6 اتوماتم، یعنی تو حالت تیپترونیک رو دنده 6 ام و میخوام یه معکوس بکشم ببینم چیکار میکنم. خوب عمل کرد، اصلا تاخیر نداشت، یعنی به آن دنده رو عوض کرد و دنده رو نگه میداره و این به نظرم مزیت گیرباکس تیپترونیک 207 با موتور تیو 5 پلاس. قشنگ من حس سونا دارم، یعنی انقدر گرم شده قشنگ فکر کنم تو سونا نشستم. تهویه قطع شده، خوب داره راه میره، ولی ما هم داریم میپزیم. آره ما داریم کباب میشیم، به خاطر شما داریم خودمون رو کباب میکنیم ببینیم بالاخره این ماشین به درد میخوره یا نمیخوره. ولی جالبه برای من که اینو نگه میداره. آره گیرباکس اتوماتیکش دوست دارم تو حالت تیپترونیک، ولی توی حالت اتوماتیک خنگیش کمتر از گیرباکس های دیگه اتوماتیک تو ایرانه، ولی بازم خنگه. آره ولی مثلا شما این کارو با AL4 اگر رو AL4 همچین قابلیت رو میذاشتن که بخواد دور موتور رو دنده رو نگه داره، تا اینجاها مثلا 20 میلیون خرج باید میکرد برای گیرباکس. مثلا راه رفتنش تومن 2000 با شاهین فرق میکنه. شاهین شما فقط صدای موتور رو میشنیدی؟ وزن برادر من الان این 100 کیلوگرم از شاهین سبکتره و 100 خورده ای هم از تارا سبکتره. از تارا هم خیلی بهتر راه میره نسبت به تارا. فقط مشکلی که این داره مشکل ایمنیه. مشکل اینه که هندلینگش پاسخگوی این توان نیست. و موتور هم پاسخگوی هندلینگ تارا نیست. یعنی اون هندل اون خودرو هم وزنش زیاده و این موتور به دردش نمیخوره. به خاطر همین الان بعد آموزی داری یا وسط تست داری؟ نه من نقشه رو دارم نگاه میکنم، عذرخواهی میکنم. ما الان مثلا شما دیدی تو اون 207 دنده یه دستیه، من تو دنده 6 که گذاشتم دور موتور شد 2000 و تقریبا 400، سرعت 110. بعد دیدی واقعا هیچ صدایی نداشت. حالا اینجا رو نکن، اینجا شما میخوای با این 110 تا بری همه این صداست. نه حالا بذار مثلا برسیم ببینیم. آره همون خب ببینم سرده چجوری میتونه نگه داره برامش چی. آره صورت سرده
حالا این داستان مصرف سوخت همینه دیگه. برای همین مصرف سوختش بالاتره. اون دارو دو رو بالاتر کار ببین الان من رو صد اصلا دیگه گازم ثابت نگه داشتم میبینی؟ دو رو سه سه صد تا بالاتر انگاه دنده پنج دستیشه دقیقا دقیقا رو یعنی 500 تا بالاتر بایی میسته. شما هیچ وقت نمیتونی با این موتور با 110 تا رو اون دور وایسی. ولی اصلا رانندگیش اصلا خوبیه، یعنی توی اتوماتیکایی که من تو ایرانیا نشستم فکر میکنم این از همه بهتره، به خاطر اینکه ما توان موتور نسبت به وزن توان خوبیه و وقتی هم که گیربوکس داره این توان رو اتلاف میکنه اونقدر توی ذوق نمیزنه. من تجربه سواری با همین گیربوکس و همین موتور رو توی خودرو شاهین هم داشتم، ولی خب شاهین یه چیز قلوش مثلا 170 کیلوگرم از تارا سنگین تره، این خودرو هم خودش 110 تا 170 کیلوگرم حالا تو شرایط مختلف و با وزن بندی های مختلف از تارا سبک تره، یعنی ما یه چیز قلوش 300 کیلوگرم از شاهین سایپا اینجا سبک تریم، ولی با همون گیربوکس و با همون موتور و این باعث شده که موتور ماشین واقعا بروتر باشه. البته که میدونی خب ما این کارا رو داریم، ما این ماشین بدبخ اصلا ساخته نشده. بابا این 25 سال پیش 30 سال پیش در حالت بس دقیقش رو بگیم سال 1180 اولین بار بود که پژو 206 اومد تو ایران، درسته؟ یعنی 22 سال پیش و همون سال فکر میکنم تو ایران هم تولید شد. شما فکر میکنم بهتر بدونید قضیه رو. خب این ماشین برای 22 سال پیش دیگه، ماشین مال سال 1998 خب حالا خیلی ها میگن نه این 207 ما 9 سالیش برادرم این 206 پلاس، یعنی همون 206 برای همین ماشینی که مال سال 1998 یه ماشین شهریه. اون سال یه ماشین دو در بود، دو در 4 نفره، حالا 4 درش هم بود ولی اون موقع اصلا ESP انقدر گسترده نشده بود، هنوز ABS تازه داشت رو ماشینا به صورت گسترده نصب میشد، ولی برای این سال این ایمنیش غیر قابل قبوله. چون اولا بعد ESP بیاد شاید بتونه یه سری از این مشکلات رو حل کنه، ولی من فکر میکنم ESP باز هم نتونه خیلی از مشکلات بحرانی حل کنه، چون که ذاتاً طراحی این خودرو باید تغییر کنه. اینجا میتونه البته تو این 60 تا 70 تا واقعا میتونه کمک کنه، 60 70 تا ESP میتونه جمع کنه، ولی رو 90 تا مانور بدی نمیتونه. به نظر من شما سراغ پلتفرم تغییر تعلیق و پلتفرم، شاید اگر TF21 که روی پلتفرم 301 توسعه پیدا کرده با ESP بیاد این مشکلات رو ما کمتر داشته باشیم. باید صبر کنیم، نمیشه قضاوت کرد، امیدواریم که دیگه این مشکلات هندلینگ رو روی اون نداشته باشیم. اگه بخوام در مورد این خودرو بهتون یه جمع‌بندی بدم میتونم بگم که یه گیربوکس اتوماتیک نسبتاً خوب داریم، یه موتور خوب داریم با توجه به وزن خودرو و البته خودرویی داریم که برای ترافیک خودروی خوبیه، برای ترافیک شهری. دما هم توی مناطقی که بحرانی باشه مثلا دما چه میدونم 40-50 درجه بره و شما توی سربالایی باشین مشکل ایجاد میشه و آمپر میکشه، شاید مثلا چه میدونم توی شیبای شدید تهران توی تابستون 40-50 درجه یه ذره آمپر بکشه و این نکته ضعفشه، ولی در مجموع میشه گفت یه ماشین شهری خوبه. دقت کنید که ماشینی نیست که اصلا باش مانور بدین، گول قدرت بالاش رو نخورین، چون واقعا ماشین رو گاز میدین خوب راه میره، ولی فقط کافیه مانور ناگهانی باهاش بدین، واقعا فاجعه به بار میاد. نظر تو چیه؟ آره دقیقا همینطوره، هم مشکل دمای آب رو داریم که یه مقدار میره بالا و اینم بدونی که کلن توی استراتژی های جدید خودسازی ایران خودرو هر که شما دور موتور از 5000 ببرید بالاتر کمپرسورتون از کار میفته، اصلا صرف نظر که توجه دمایی دارید رانندگی میکنید. این نکته نظر داشته باشید و اینکه بله این الان موتور گیر بوکسش خوبه، راضی کننده است، اما متاسفانه قدرت مانور نداره، هندلینگ نداره و حداقل کاری که میشه برای این ماشین کرد اضافه کردن ESP.